دلتنگ روی تو هستم، یار نازنینم آقا. خیلی سخته که تو باشی، من رو تو نبینم آقا. دوری از کوی تو عزیزان علیم، نبینم روی تو عزیزان علیم. به هوای تو پر میگیرم، به نگاه تو مجذوب میشم. میدونم بدم اما آقا، تو دعا کنی من خوب میشم. بنده چشم ماست روی شما عیان، یا ایها العزیز یا صاحب الزمان.